100 برابر فاضلاب شهری آلودگی و پیچیدگی داره. در ایران روزانه چیزی حدود 1.5 میلیون لیتر از اون تولید میشه و سالانه میلیاردها متر مکعب آب کشور و هزاران تن خاک ارزشمند رو آلوده میکنه. دارم از چی حرف میزنم؟ از شیرابه‌ها یا گندابهایی که از مراکز دپوی زباله جاری میشن، وارد آبهای زیرزمینی و سطحی ما میشن و سلامت موجودات زنده مخصوصا آبزیان رو تهدید میکنن. همین آبها وارد زمینهای کشاورزی ما میشن و محصول آلوده سر سفره‌های ما میارن. این آبها این شیرابه ها با نفوذ به لایه های زیرین زمین باعث سوس شدن خاک میشن و میتونن فجایع بزرگ مثل رانش زمین رو در مراکز دپوی زباله ایجاد کنن. گازهای گلخانه متصاعد شده از این مراکز دپو گرمایش زمین رو رقم میزنن. دشتا و جنگلا و صحرا و چه میدونم ساحلامون پر شده از زباله و شدن مرکز دفع زباله. همه اینها از همین کیسه‌های سیاهی شروع میشه که شب به شب بیرون میذاریم. پس چه کار کنیم؟ من خودم از سال 72 از زمانی که دبیرستان بودم تفکیک در مبدا رو انجام میدادم. اما همین 2 سال اخیر وقتی با حقایق زباله آشنا شدم، وقتی فهمیدم درصد خیلی کمی از پسماندهای ما بازیافت میشن، وقتی ناباورانه یه تیکه پاکت چیپس رو دستم گرفته بودم و به سازمان مدیریت پسماند شیراز رفتم و پله ها و اتاق ها رو بالا پایین میکردم که بپرسم آیا واقعیت داره که اینها رو بازیافت نمیکنن؟ وقتی فهمیدم روزانه میلیون ها تومان فقط هزینه صرف جمع‌آوری زباله میشه که فقط از جلوی چشم ما دور بشه بدون که سرنوشت خوبی در انتظارشون باشه، وقتی فهمیدم یکی از دلایل آمار بالای شیوع سرطان در استانهای شمالی کشور مخصوصا مازندران سبزمون همین شیرابه‌ها و کشاورزی آلوده است، وقتی به این درک رسیدم که نمیتونم انتظار محصول سلامت و ارگانیک از زمین داشته باشم بدون توجه به مدیریت صحیح پسماند، به این باور رسیدم که خودم، یعنی که هر کسی باید خودش مسئولیت زباله‌های خودش رو به عهده بگیره. این رو فقط به خاطر شیرابا و مدیریت بد پسماندمون نمیگم. ما حتی اگر بهترین سیستم مدیریت پسماند رو هم داشته باشیم باید بریم سمت سبک زندگی کم زباله، چون که زباله و تولید پسماند یعنی بد مصرفی، یعنی اسراف، یعنی برداشت بی‌رویه از منابع تجدید ناپذیر و دیر تجدید پذیر. مگه چند تا زمین ما داریم؟ اجتناب از تولید پسماند و کاهش تولید پسماند باید بشه تو اصل مهم تو زندگیمون که روش متمرکز بشیم. بعد از اینها باید تازه بریم سمت باز مصرفی و بازیافت. بذارید داستان خودمو بگم. من اواخر سال تابستون 97 بود که طی اتفاقایی که افتاد تصمیم گرفتم سبک زندگیم رو ببرم به سمت کم زبالگی، به سمت پسماند صفری یا همون زیرو ویست. اما همون ابتدای مسیر با یه چالش بزرگ روبرو شدم. پسماند تر، پسماندی که حدود 70% از پسماند شهری ما رو تشکیل میده و تمام این شیرابه ها و داستان ها تقریبا زیر سر خودشه. من با خودم فکر کردم اگر بتونم این میزان پسماند تر تولیدی خونه خودم تو خونه مدیریت کنم دقیقاً 70% مسیر بی‌زبالگی رو رفتم. خب این درستم تو دنیا خیلی دارن کمپوست انجام میدن، کمپوست خانگی، اتفاقا خیلی خوبم جواب میده. اما اون زمان من عجله داشتم، نمیتونستم 3 تا 6 ماه زمان بذارم آزمون خطا کنم ببینم کمپوستم کمپوست میشه یا نه. میخواستم هر چه زودتر خودم خلاص کنم از این یه شب در میون زباله گذاشتم بیرونا. میخواستم زودتر مبرا کنم خودم و جاپام تو شیرابه ها نباشه. با یه جرقه و یه بار امتحان به خشک کردن پسماند تر رسیدم. بله من زباله رو تو خونه خشک میکنم. با این کار کاهش 80% حجم رو داریم، کاهش بیش از 90% وزن رو داریم، حذف کامل شیرابه ها رو داریم، کاهش محسوس استفاده از کیسه پلاستیک رو داریم، چون دیگه لازم نیست یه شب در میون اینها رو بذاریم بیرون، میتونیم مثلا سال یه بارم بذاریم. و اتفاق قشنگش اینه که وقتی ما زباله ها رو خشک میکنیم واقف میشیم به میزان دورریز ماده غذاییمون، بعد در صدد اصلاح سبک آشپزیمون برمیایم. خشک کردن زباله تر مثل کمپوست کردن نیست که بریزیم توی مخزن تاریک و بلندی اصلا نفهمیم چی تولید کردیم. وقتی هر روز صبح به صبح برای حوادی میای اینها رو به هم میزنی
میبینی کی سیبتو تا آخر نخوردی، میبینی کی پوست سیب زمینی و پیازت رو کلفت گرفتی، میبینی کی بی‌دقتی کردی و برنج ته قابلمت چسبید. بعد دقیقا همون نقطه است که تصمیم میگیری پای مفهوم پایداری رو از مود و کشاورزی و توسعه به آشپزی هم باز کنی و آشپزی پایدار میشه اصل حاکم تو آشپزخونه. یه بار دیگه مرور کنیم. ما میتونیم زباله رو خشک کنیم و به جای یک ماده متعفن شیرابه‌زا همچین ماده خوشبو و خشکی داشته باشیم که نه تنها خیلی هم معطره، که نه تنها برای محیط زیست ضرری نداره، بلکه میتونه غذای خیلی خوبم برای دام و طیور باشه. انتخاب با خودتونه. یا این زباله ها یا این کیسه های تاریک و سیاه که آینده زمین رو هم تاریک میکنه، یا همچین ماده خوشبویی که میتونه کمک خیلی بزرگم به دامداری های سنتی کمرس مخصوصا پرواریا باشه. اینی که میبینید زباله های یک ماه خانواده 3 نفره ماست. خشک کردن زباله کار خیلی ساده ایه. دقیقا مثل خشک کردن شبت و نعنا لفسکت خونه است. ما کافیه که 2-3 تا از این سبد معمولی، سبدهای تره‌باری داشته باشیم و این پسماندمون رو به قطعات خورد کوچیک خورد کنیم، اینا رو توش پهن میکنیم. روزی 1 بار 2 بار جهت هوادهی اینها رو جابجا میکنیم. با این هوادهی رطوبت اولیه‌اش رو سریع از دست میده و دیگه پشه سرکه و کپک سراغش نمیاد. من همه جا همه فصل زباله خشک کردم. تو سفر به شمال، سفر به جنوب، رو شوفاژ، تو سایه، تو آفتاب، همه جا. خیلی کار ساده ایه. فقط تو یکی از مناطق رفته بودم، اون منطقه تو سفرم خیلی مورچه بود. بعد یک ترفند خیلی ساده و قدیمی که تو موزه مردم شناسی لارستان یاد گرفته بودم رو اجرا کردم. کمی فاصله از سطح دیوار و زمین. تمام. برای خشک کردن زباله تر ما چیزی حدود از نظر زمانی 3 تا 6 روز زمان لازم داریم. بعد از 3 تا 6 روز اینا وقتی خشک شد توی گونی مخزنی چیزی میریزیم و بعد میتونیم ماهی 1 بار، 3 ماه 1 بار، اصلا سال 1 بار بذاریمشون دم در. یا نه اگر زمینی باغی باغچه‌ای داریم ببریم همه رو با هم کمپوست کنیم. اما انتخاب بهتر اینه که از اینها به عنوان غذای دام در دامداری‌های کمرس سنتی استفاده کنیم. زباله زمانی بدبو و متعفن میشه که ما میکنیمشون تو کیسه های پلاستیکی و درش رو محکم میبندیم. اما وقتی پهنش میکنی و در معرض هوا قرار میدی چه کم از لاله قرمز دارد. من معتقدم جای پسمانده تر توی سطرهای شهرداری نیست. یا باید اونها رو تو خونه کمپوست کنی و تبدیل به کود و غذای کود و خاک عالی بکنی، یا باید اونها رو در خانه خشک کنی و تبدیل به غذای خوبی برای دام و طیور کنی. اون وقته که با خودت میتونی بگی آخیش من تو این شیرابه‌زایی هیچ نقشی ندارم. متشکرم.